بعد از سالیان سال برگشتیم استانبول. 10 سال من نیومدم این شهر و واقعا ترکیه جز جای مورد علاقمه، مخصوصا شهر استانبول. تا وارد شهر شدیم هیجاناتم زد بالا، نیکا هم به همچنین. من خیلی دلم تنگ شده بود برای اینجا، چون یه زمانی اون موقع که ایران زندگی می‌کردم 15-16 سال پیش هر سال می‌اومدیم ترکیه و شهرهای مختلفش رو می‌دیدیم. خیلی دوست داشتم که آره حسینم حالا بیاد، ولی قطعاً این سفر آخر ما نخواهد بود. یه سفر خیلی پرپیمون می‌ریزیم که بیایم کل کشور رو ببینیم. ما الان آخر سفرمون به عراق و 4 تا کشور شمال آفریقایی، مصر و مراکش و تونس و لیبی، و تو مسیر برگشت به خونه به آمریکا یه روز اینجا وقت داریم. توی این ولاگ قرار نیست که بپردازیم به همه جاذبه‌های استانبول و تاریخش و اینجور چیزا که معمولا توی ولاگ‌ها انجام میدیم، ولی می‌خوایم بریم ببینیم یه روزو چجوری میتونیم به نحو احسن، به بهترین شکل ممکن ازش استفاده کنیم. دیگه یه سری از دوستایی هم که اینجا زندگی میکنن رو ببینیم و با هم دیگه توی حال و هوای این شهر زیبا قرار بگیریم. من نیکا هستم، من حسین، از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. بزن بریم. ایران بلدیش؟ بلده. این نمیگن کاباله، میگن بسته است. توی این کوچه باحالی که همه میان که با این منظره برج عکس و فیلم بگیرن راجبش توضیح بدم. اگه من و تو هم بریم اون بالا با هم ازدواج کنیم. من که خودم مزدوجم، 2 تا حلقه دارم. خلاصه پلنگای ایرانو خوشم میاد اینجا خرید میکنن. فکر نکنید میرن از برندهای اورجینال میخرن. خیلی خوبه، خیلی قشنگه. لیلا خانم. لیلا خانم کیه؟ لیلا خانم کیه؟ یکم راجع به شرایط زندگی توی ترکیه با هم دیگه گپ بزنیم. یه ترکای خیلی خوشمزه است. بیا. برنجی احمدی نژاد. برنج. حالا رسیدیم به بخش مورد علاقه من، بستنی ترکیه‌ای که اسکلمون میکنن، تازه پولم میگیرن، بستنی هم نمیدن. تو این 2-3 سال ما چندین بار اومدیم فرودگاه استانبول، ولی این اولین باریه که داریم تو خود استانبول پیاده میشیم. پروازمون فردا صبح به سمت آمریکا برمیگردیم الیک، اما قطعا دوباره برمیگردیم که هم ترکیه رو کاملتر ببینیم، هم ولاگ استانبول رو کاملتر براتون بگیریم. آره واقعا ترکیه همیشه جزو کشورهای مورد علاقه من بوده، با اون که الان 10 ساله بهش سفر نکردم و خوشحالم که قراره حداقل یه مروری از خاطرات بشه و یک کم تو این حال و هوای باحال ترکیه قرار بگیریم. اینم از دوتی فری. مسیر تاکسیمون از این خیابون بود که چون بسته بود مجبور شدیم بقیه راهو پیاده بریم. وای چقدر دلم تنگ شده بود برای ترکیه. منم همینطور، واقعا نمیدونم این شهر، این کشور چی داره که اصلا وقتی اومدم توش کلا انگار سرزنده شدم. اصلا یه ذوقی کردم همینجوری که تو این خیابونا داشتیم می اومدیم. نمیدونم کدوم ویژگیشه، زبون زیبای ترکیه که میشنوی دور و بر، ساختار شهری، آب، ساختمونای زیبا، مردم زیبا، کلا فکر کنم ترکیبش با همه. راحتش به کشورم. آره اونی هم که قطعا خیلی حس قشنگیه. من که اصلا هم خیلی دلم تنگ شده بود، نمیدونم دقیقاً دلیلش چی بود که انقدر همینجوری که تو خیابونا داشتیم میومدیم قشنگ ذوق کرده بودم. حالا حیف که وقت کم داریم ولی بریم قشنگ استفاده کنیم.
اینجوری ساک به دست تو این فضای جذاب داریم قدم میزنیم تا برسیم به هتلمون. ببینید هتلمون کجاست. لگسی اتومان قشنگ وسط این بازار بزرگ و شلوغ. واو، من اصلا نمیدونستم که قرار هتلمون وسط این همه شلوغی و باحالی باشه. خیلی خوبه، اصلا عالی. من که راضیم. دیگه برم یه کریام بخرم و بیفتم تو بازار خرید. حالا قضیهش اینه که ما هتل رو تو محله سیرکجی گرفتیم اگه درست تلفظ کرده باشم و دلیلش این بود که می‌خواستیم نزدیک بازار بزرگ استانبول باشه. من تا حالا اونجا نرفتم و همچنین نزدیک یه سری جاذبه‌های دیگه شهر، ولی فهمیدیم که بازار بزرگ استانبول اصلا امروز تعطیله. بعد حالا اومدیم اینجا دیدیم که مثل اینکه یه بازار بزرگتر دقیقاً دور خود هتلمون هست. خلاص آخرش به هدفمون رسیدیم. شاورما بغل هتل رو چسبیده. اوه چه خوب. قهوه سنتی. هلو. اوه چه فضای داخلیش باحاله. از اتاق ما چه اتاق خوشگلیه. به به. بعد به همونم اتاق بغل منظره همین بازار رو داد، منظره اصلی. گفتش که اینجا چند تا اتاق داره، اتاقایی که رو به این منظره است. واو عجب چیزیه. و اتاقایی که کنارش ساختمونه و هیچی دیده نمیشه. خب اینم از دستشوی حمومش. به به. این مرتب و تمیزه. این دوستمون گفت این دیگه یکی از بهترین هتل‌های این منطقه است. حتی اگه بهترین نه دیگه یکی از بهترین هاست. مخصوصا که من جو اینجا رو خیلی خوشم اومد. خیلی جذابه. واقعا عاشق این ویوی هتلمون شدم. قشنگ انرژی شهر رو ازش می‌بینی. بالاخره از هتل اومدیم بیرون. داریم میریم که یه سری از دوستانی که ترکیه زندگی میکنن رو ببینیم و با هم بریم بگردیم. همینجوری پیاده اومدیم رسیدیم به مسجد ینی. مسجد ینی یه مسجد قرن 17 عثمانیه. یکی از مسجدهای دیدنی استانبول. قشنگ بغل هتلمون. اولین دوستای خوبمون که از طریق پیج اینستامون با هم آشنا شدیم اومدن دنبالمون. سلام خوبی؟ و احسان عزیز زن و شوهر دوست داشتنی. منم حسین. داداش حسین اسمش احسانه، داداش ایشونم اسمش حسینه. احسان ها و حسین ها در کنار هم. یه جای داداشاتون هم خالی. حالا بریم که با بچه‌ها کف استانبول بیفتیم و شخمش بزنیم. شخم که حالا نمیشه زد تو چند ساعت. بریم تو حال و هوای این شهر قرار بگیریم و لذت ببریم در کنار دوستان خوب. فعلا که وسط مردم ماشین میبریم. آره
مثلا چه خبره اینجا؟ والا ما هم نمیدونیم چه خبره. خبره آمنه. فکرم فقط توضیح بده که چرا اینجوریه قضیه. که همیشه استانبول شلوغه، یه چیز عادیه. وسط بازاری وسط بازار آخه. وای ماشاءالله وای ماشاءالله. ببین چه وضعیتیه. اصلا الان ماشین رو تو این شلوغی داریم سعی میکنیم در بیاریم. آره هتلمون هم تو بدترین و شلوغ‌ترین قسمت این استانبول قرار داره. ایران بلدی خوبی عزیزه خوبی تو خوبی؟ من 10 سال پیش که اومدم اینجا ماشین کرایه کردم از فرودگاه و بعداً فهمیدم که یکی از بزرگترین اشتباهات زندگیم بود. تازه 2 سالم بود ماشین دنده‌ای رانندگی نکرده بودم. اومدم زانوم قشنگ له شد. روزی 5-6 ساعت همینجوری تو ترافیک پشت این ماشین دنده‌ای که توی این استانبول بچرخیم. من گفتم بابا خب تاکسی میگرفتم خیلی بهتر بود. تازه من اومدم پیش دوستم موندم که دانشگاه کوچ درس میخوند، واسه همین هر روزم باید از استانبول تا کوچ میرفتم و برمیگشتم و دیگه حسابی فهمیدم که رانندگی تو استانبول یکی از دشوارترین کارهاییه که میشه انجام داد. دوباره برگشتیم سر نقطه اولمون. خیلی باحاله این. بچه نشینیم توی یکی از این کافه ها؟ جذابه. من که گوشتم هم هست. خیلی باحاله. خدایش خیلی جذابه این کافه هاش. واقعا که I love استانبول. بالاخره بعد از نیم ساعت از این مخمسه خارج شدیم. اونم تازه یه پلیسه اومد لای این میله ها یه انگشت زد و میله باز شد و ما اومدیم بیرون. دیگه اینجوری بود، اینجوری همه خیابونا بهش هم میگن تاپاله. میگن کاپاله. این نمیگن کاپاله، میگن بسته است. کاپاله یعنی بسته. اسم این کاپاله. من نوار ترکی رو جابجا کردم. برج گالاتا. خب اینی که الان ما روشیم، پلی که روشیم و بهش میگن پل گالاتا. خب بعد پایین این پل کلی رستورانه که مثلا حالا بیشتر ماهی و اینا مثلا سرو میکنن. بعد حالا این پل خب باز میشه، یعنی یه تایمایی آره باز میشه. البته الان خیلی کم کردن، یعنی دیگه خیلی باز نمیشه، ولی قبلا بیشتر این اتفاق بیشتر بسته میشه. کاپاله میشه، بیشتر تاپاله میشه. ولی چقدر دلم خواست اون ماهی فروشی های رستوران ماهی های زیرشو بریم. آره همینجا نگاه کن دارن ماهیگیری میکنن. برج گالاتا هم که برج عشق میتونه برج عشق. آره کسایی که میخوان پیشنهاد ازدواج بدن و این داستانا میان زیر اون برج پیشنهاد. شما چی؟ شما کجا پیشنهاد ازدواج؟ ما 20 سال پیش آره ما تو همون ایران پیشنهاد ازدواجمون رو گرفتیم. چند ساله؟ بالای پشت بوم. ما 12 سال 16 سال عقد کردیم. 20 سال هم هستش که دیگه آره با همین ما خیلی هول بودیم. 19 سالم بود که عقد کردم. 24 عروسی کردیم. 23 عروسی کردیم. 16 سالگی آره 16 سالگی دوست بودیم.
بچه من نمیدونم اینجا چیه. یه دیواره مسجدم فکر کنم. یه دیواره. از راهنماهامون پرسیدیم که اینجا چیه. فکر میکنی کل استانبول رو بلدیم؟ سخت در اشتباهی عزیزم. همونطور که اولش گفتیم توی این ویدیو هدفمون نشون دادن، یعنی هدفمون توضیح راجع به آثار تاریخی و باستانی و اینای استانبول نیست. فقط اومدیم یه چرخی بزنیم، واسه همین گذری نشون میدیم شهر رو، ولی دفعه بعدی که اومدیم استانبول کامل راجع به جاذبه هاش و آثار تاریخیش توضیح میدیم. باز از طریق پیج اینستا با هم آشنا شدیم و خیلی بیادبیه میخواست بگه. بیادب خودتون. من خیلی زبان استانبولی رو به بیادب ترین حالت ممکن بهتون یاد میدم. من حقایق میگم، باز داره دروغ میگه. راست میگه. چیزایی که همه استفاده میکنن و میگه. اینجا خیلی عادیه. بگم یه چند تا بچه‌ها بعد بزنن اومدن. نه اگه اومدید دیدید حالا فهمیدش که من دارم میام دیگه، پیام داد که بیا دنبالمون رو با هم بریم بگردیم و حالا رفتیم یه رستوران زیتون، برامون نونخامه‌ای هم گرفته که میگه ریحون. گفتم اینا از آمریکا اومدن کالیفرنیا، 2 تا نونخامه‌ای مجانی بده. به زور هم ازش گرفتم، ولی خیلی هم خوشمزه است. بیا بخور امتحان کن، خیلی خوبه. و میگه خوشمزه ترین رستوران ایرانی استانبول همین ریحونه. من معلم زبان ترکی و انگلیسی هم با طنز یاد میدم، اصلا بیادب نیستم. دروغ داره. با طنز بیادب یاد میده. من حقایق جون. همونطور که احتمالاً خیلیاتون حد زدین رسیدیم به خیابون استقلال، خیابون زنده و شلوغ باحال استانبول که خیلی دلمون براش تنگ شده بود. قضیه این کلیسا چیه به احسان؟ توضیح میدید؟ من هیچ سر آره داره میگه کلیسای سنت آنتوانه. من در همین حد که الان تقلب بهم رسوندن تونستم شما راهنمایی کنم، ولی اینجا میتونیم بریم داخل بپرسیم. بغلش هم درخت کریسمس داره و هنوزم جمعش نکردن. الان حدوداً 1 ماه از کریسمس گذشته. اسم این کلیسا هست سین انتونی اف پادوا. یکی از ساختارهای مهم شهر استانبول، جاذبه توریستیه و دلیلش هم اینه که بیانگر تنوع مذهبی شهر استانبول. ایتالیایی‌ها اینو اولین بار توی قرن 18 اوایل قرن 18 ساختن. بعد از اون اواخر دوران عثمانی اوایل قرن 20 اینو خراب کردن و دوباره ساختنش، به خاطر اینکه خیابون استقلال داشته گسترش پیدا می‌کرده و این کلیسا یه جورایی جلوی راه بوده. دوباره با همون شکل نیوگاتیک اینو میان میسازن و به خاطر اینکه شکل نیوگاتیک هم داره، یعنی شکل کلاسیک جدید کلیساهای اروپا رو داره، وسط میدون استقلال استانبول تبدیل شده به یه جاذبه خیلی مهم. این مجسمه رو ببینین چه طراحی عجیبی داره. عیسی مسیح به صلیب کشیده شده است ولی هندسه‌اش یه جوریه که آدم نگاش میکنه سردرد میگیره سعی کنه بفهمه چه جوریه.
خب بریم یکی از این فری‌ها رو ببینیم. واقعا من عاشق این خیابونای فری خیابون استقلالم. چقدر باصفا، چقدر روح، چقدر انرژی. آبجوی افس 9% گرفتیم به سلامتی شما. من که دلم حسابی برای آبجوی اسف تنگ شده بود ولی تا حالا این 9%شو نخورده بودم. بریم ببینیم چجوریه. سلامتی. نیکا و دخترها رفتن خرید. من و احسان داریم همینجوری تو خیابونا میچرخیم و هم حال و هوای باحال خیابون استقلال میبینیم هم آثار باحالش. این برج اسمش چی بود؟ برج گالاتا. برج گالاتا. حالا یه توضیح مختصر بهتون بدم که همین الان خوندم، یکم راجع بهش یاد گرفتم. ما یهو برگشت دیدیم مثلا برج تو کادر نیست، فهمیدیم کوچه رو اشتباه اومده بودیم. حالا توی این کوچه باحالی که همه میان که با این منظره برج عکس و فیلم بگیرن راجع بهش توضیح بدم. این برج گالاتا اول از همه وقتی ساخته شده بوده یه برج چوبی بوده، تو دوران بیزانسی ساخته شده بوده، قرن 5. بعد از اون توی قرن 14 قوم جنوئیسا که اصالتا ایتالیایی بودن و توی ناحیه ساکن شده بودن دقیقاً سر جای همون برج چوبی این برج سنگی رو میسازن دیگه، خیلی معروف میشه و بعد که عثمانی‌ها میان این ناحیه رو میگیرن به عنوان زندان، برج مراقبت و همچنین رصدخونه ازش استفاده میکردن. توی همون دوران عثمانی هم یه شخصیت معروف به اسم هزارفن احمد چلبی میاد از اینجا پرواز میکنه. البته میگن که معلوم نیست که این حقیقته یا اینکه افسانه است. روایتی که هست میگن این شخصیت از اینجا با بال مصنوعی که ساخته بوده توی قرن 17 از این برج پرواز میکنه و توی برج دختر وسط تنگه بوسفور با موفقیت فرود میاد. حالا اینکه این داستان حقیقت داره یا نه راجع بهش بحث هست، ولی اگه حقیقت داشته باشه جز اولین کسایی بوده که توی تاریخ با موفقیت تونستن با بال مصنوعی پرواز کنن. حالا بیایم بریم بالای اون برج، مناظر 360 درجه از این شهر زیبا رو ببینیم که واقعا جز برجاییه که وقتی من فهمیدم از این قسمتایی داره که بتونی ببینی شهر رو، واقعا مشتاق بودم که برم اون بالا چون که عاشق این شهر استانبولم. آقا مثل که رکب خوردیم. نگاه کن چه صفیه برای ورود به قسمتی که میره بالای این برج و ما که با توجه به زمان محدودی که امروز توی استانبول داریم اینو بیخیال شدیم، ولی ادیتور براتون میذاره تصویر از اون بالا و منم همراه با شما میبینمش و لذتشو با هم میبریم. توریستی هستش، کیفیت غذاهاش بده، به خاطر اینکه هر توریستی میاد یه بار غذا میخوره و میره. بین بد و بدتر حالا این بهترین کیفیت کباب ترکی رو توی خیابون استقلال داره. قیمتش مناسبه، هم شلوغ، عربا هم خیلی میاد اینجا. خب پس سیتی دونر حالا اومدیم. ما آقایون رو پیچوندیم که بیایم خرید ولی گشنمون بود، گفتیم اول یه دونر بزنیم. حالا گفتی دونر یعنی چی؟ دونر یعنی چرخیدن. دونر از دل دنبه که ترکی میاد. این تابوت دونر
به مرسی. اونجا یه دونه تنبیک داره، تنبیک یعنی توپلی، اینجوری توپلی، یه دونه هم دروم داره که لای نون لواش میچسبونه. جالب که بدون لواش به ترکی همون میشه لاواش. خب خیلی خوبه. عالی. اونم اسکندره، معروف ترین کباب ترکا که زیرش بربریه. دوست ندارم. آره منم دوستشم. بغلش ماست. ایرانی‌ها خیلی دوستش ندارم. به نظر منم همین دونه رو انتخاب. خب یه چیکن آره چیکن رو میکسش کنیم دیگه. میکس میکنن؟ میکسش. آره میکنه. خب واقعا دونرش خوشمزه است. خیلی خوبه. من که دوست داشتم. جای همگی خالی. این یه دونه ساندویچ اکسترا اسمال 400 لیتر. خب همینجوری تو شهر قدم زدیم ما دخترونه و اومدیم برج گالاتا. برج عشق. زیر این برج گالاتا مثلا حالا پسرا میخوان درخواست ازدواج بدن میان اینجا. به به. ببینیم اینجا کسی نشون بده. درخواست پسرا نشون بده. ازدواج میخواد یا نه؟ افسانه‌ش اینه که اگه هر کسی بار اولش باشه و بره بالای اون گالاتا با هم دیگه پایین نمیاد. دیگه پایین نمیاد. دیگه ازدواج میکنن دیگه. اولی جفتشون بعد بارم. یعنی اگه من و تو هم بریم اون بالا با هم ازدواج میکنیم؟ من که خودم مزدوجم، 2 تا حلقه دارم. دست درست انداختم. خب من و شما بریم اون بالا بیایم پایین. اینم بار اولش. من نمیخوام اصلا بیام بالا. خب پس باید هر دو طرف بخوام. ندارم. اینجا یه کافه است. نیکا گفت بلند بگو. نه دیگه در این حد بلند. یه کافه اینجا هست، همون کافه‌ای که کمال اوکیا اونجا مثلا یه شب اومدن نشستن چای خوردن. بریم بهتون نشون بدم. این برج گالاتا. توی چه سریالی؟ سریال اوکیا. کاراسفدا. آره توی ایران بهش میگن اوکیا ولی در اصل کاراسفدا. کاراسفدا سریال کاراسفدا ترکی اگه دیده باشید میخوایم بریم کافی شاپی که بیا اینجا. معروفه توی اون فیلم. بلیتی هم نیست نه؟ هست. چنده؟ گرونه؟ نمیدونم اونجا نمیشه پرسی. بچه اینا هاش نگاه کنین کوچه کافی شاپ این توه؟ 60 لیره نفری؟ بعد 60 ساعت هم وایسیم تو سفره؟ 6 ساعت 60 لیره. من قبلا رفتم بالاش. قبلا بالاش رستوران بود. رستوران شهرداری بود. اینم از کافی شاپ داخل سریال که دیگه رسیدیم بهش. چقدر کوچولوه. همینجا نشسته بودن؟ خب دوستان اگه دوست دختری دارین این رسم همون رسم سبزیگیری زدن خودمونه. برش داریم بیارینش ببرین بالا این برج دیگه انشالله که میگیرینش. اینم از یکی از بازارهای استانبول که دوستان میگن فیک فروشی داره. همه پلنگا میان از این مارکا میخرن. از این مارکا نگاه کنید. این مایکل کورزه، این لوینگ وینگتونگه، اینم لوینگ وینگتونگه رنگ کرمشه. بعد اینا درجه بندی داره. مثلا از یه های کپی داره که فرانسه حتی گفته از ترکیه ممنوعه که شما کیفای مارکو بیاری چون که اونجا در واقع فیک استفاده کردن جرم هستش. اینقدر با های کپیش برابر هست. چرمای ترکیه هم شده خیلی خوبه. واسه همین خیلی بهترم در میاد. فیکه ولی خب کیفیت خیلی پایین داره ارزونه. خلاصه پلنگای ایرانو خوشم میاد اینجا خرید میکنن. فکر نکنید میرن از برندهای اورجینال میخرن. بگیره دمپایی رو فرشیای پلنگاست که تو دستشویشو میپوشه. این کریستیان دیوره. این هرمسه ببینید. واقعا هرمسه. وای ما تو کالیفرنیا اینجور چیزا نداریم. اصلا قفله. ما اینا رو تو دستشویامون میپوشیم. آره. خیس میشه چیکار میکنی؟ بعد عوض میکنی به کریستیان دیور. خیلی خوبه، خیلی قشنگه. لیلا خانم. خیلی لیلا خانم؟ ارزان‌تر دارم. لیلا خانم کیه؟ لیلا خانم کیه؟ منم. نیکا خانم. خانم. پرنسس. مرسی. گل بدی چند تا بگیره خانم. چند تا بگیرم؟ جانم. فکر نمی‌کنم. همچنان داریم با احسان عزیز توی خیابون استقلال قدم میزنیم. من گفتم از همین فرصت استفاده کنیم و یکم راجع به
شرایط زندگی توی ترکیه با هم دیگه گپ بزنیم. احسان سالیان ساله که داره ترکیه زندگی میکنه. چند ساله دقیقاً؟ 6 سال تقریبا. 6 ساله که ترکیه است. خب تجربه‌های زیادی داره و میتونه یه دیدی بده کلا راجع به شرایط زندگی توی اینجا و کیفیت زندگی و سطح توقعات و اینجور چیزا. سوال اول من اینه که سطح درآمد کلا اینجا چجوریه؟ بخوای اول پایه رو بگی، پایه حقوقی، و اینکه حالا مثلا به نظر خودت با چه درآمدی میشه زندگی خوبی داشت مثلا در حد استانداردهای مثلا متوسط اروپایی. اولا من سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان. اینجا الان تو سال 2025 پای حقوق خالص دریافتی 22,000 لیره که میشه تقریبا به پول ایران 45 میلیون تومان اگه اشتباه نکنم و به دلار هم میشه ضریب دلار 35 اینجا حدوداً 700 تا 600 700. اجاره خونه اینجا از 15,000 تا خیلی خونه‌های دیگه مثلا تو محله‌های خاص و مثلا تو محدوده‌های خاص و خونه‌های خاص 15,000 لیر میتونی پیدا بکنی. 15,000 لیر تقریبا با توجه مثلا به پای حقوق 22,000 لیر عدد زیادی میشه. ولی خب مثلا ترک ها درآمدشون اکثرا بالای 40,000 لیره، یعنی اکثرا که میگم بیشتر از 50-60%. قشر کارگری و اینا رو کار ندارم. قشر کارگری مثلا آره 35 تا داره میگیره. من تو فیلد کاری خودم دارم میبینم 15,000 تا اجاره. البته اینم بهت بگم چون اینجا توی ترکیه کردیت کارت وجود داره اکثرا صاحب خونه هستن. یعنی مثلا من توی خط تولید میرم کارگر رو میبینم همه صاحب خونه، یعنی اجاره نمیدن. با کردیت کارت راحت میتونن خونه معامله کنن. با وام و اینا آره دیگه میره مثلا وام میگیره 60% رو بانک میده، 40% پرداخت. تازه با مدیر کارخونه هم که صحبت بکنی اونا هم به هر حال یه کمکی بهت میکنن. مثلا میگه آقا من اینقدر میدم از حقوقت کم میکنم، اینقدر برو مثلا چیز کن. یه همچین حرکتای همه میزنن. شرایط خونه گرفتن توی ترکیه به مراتب از اگه بخوای با ایران مقایسه کنی خیلی راحت تره. اما در کل خب اینجا هم بالای 40-50% تورم هست. زندگی خیلی سخته، مخصوصا برای کسایی که خانواده‌های ضعیف‌ترین. گفتم بهت 15,000 تا تازه کفشه. یه جای خوب بخواد زندگی کنه بالای 20-25,000 تا باید اجاره خونه بده. یعنی کسی که مثلا حساب فکر کن پای حقوق 22,000 لیره خیلی سخت زندگی میکنه. همینم باعث شده که مثلا ملت می‌بینی مثلا بعضی مواقع یه سری حرکت‌ها انجام میدن ناراحتن از وضع موجود. اینایی که دارم میگم کلا قیاسیه. یعنی مثلا تو اگه یه نفری که توی کشور ضعیف‌تر زندگی کرده باشه بیاد ترکیه میگه چقدر ترکیه خوبه فلان، اما یه نفر مثلا تو اروپا هست، همین که مثلا خیلی از رفیقای من که سر کارن، همکارای من تو اروپا آمریکا زندگی کردن، این ور اون ور اومدن اینجا، مثلا مینالن میگن چرا باید وضعیت اینجوری باشه. یعنی میان مقایسه میکنن، هر کی بر اساس ذهنیت خودش، دیتابیس ذهنی خودش میاد فاکتورایی که توش، مثلا حتی بحث رفاه، مثلا یه نفر توی خانواده با رفاه اجتماعی بالا، وضعیت مالی خوب زندگی کرده، میاد اینجا تو ترکیه میبینه شرایط سخته. یه سری مثلا تو خانواده ضعیف کار کرده، مثلا تخصص، مثلا من از یه خانواده متوسط اومدم، تخصص داشتم، اومدم اینجا کار میکنم و میگم خیلی خوبه، برای من خوبه. اما یه ایرانی توی خانواده خیلی مثلا قوی از نظر مالی زندگی میکرده، بعد تخصصی نداشته اومده ترکیه مثلا، بعد اینجا خیلی مثلا درآمد ندارن ملت، چجوری دارن زندگی میکنن. اینا خیلی مهمه که یه سری پارامترها هستش که همینطوری من برگردم بگم اینجا خیلی خوبه یا خیلی بده، یه طیفی گارد میگیرن، یعنی یه طیفی میگن که نه اصلا هم اینجوری نیست. دقیقاً اینم یه نکته‌ایه که باید حتما بگم، به خاطر اینکه ما اروپا هم که رفتیم با خیلی‌ها صحبت کردیم، تو هر شهر اروپایی که رفتیم صحبت کردیم با ایرانی‌ها در مورد همین شرایط زندگی و درآمد و نمیدونم اینجور چیزا، و زیر تک تک این ویدیو کامنت‌های اومد که ایشون داره اشتباه میگه. خب قطعاً هر کسی تجربه‌های خودش رو میگه، اون چیزایی که باهاش برخورد کرده و دیده و اینا بر اساس اونا صحبت میکنه. قطعاً صحبتاش اشتباه نیست، ولی ممکنه متفاوت باشه با تجربه یه نفر دیگه. این نکته رو بگم که قطعاً این صحبتایی که ما تو ویدیوهای مختلفمون نشون میدیم به معنی این نیست که همه قراره که تجربهشون مثل هم باشه. در کل 20,000 لیر بابت اجاره میره، بابت خورد و خوراک و اینا برای خانواده 2 نفره تا 15,000 تا 20,000 تا تو ماه میره 40,000 تا. با 45,000 تا 50,000 تا میشه اینجا یه زندگی متوسط داشت. نظر منه با 1500-600 دلار یه زندگی متوسط. نمیگم که میاد اینجا تفریح آنچنانی و فلان، یه زندگیشو میگذرونه. پس به نسبت هم درآمد یکم بالاتر، هم هزینه بالاتر نسبت به کشورهای اکثر کشورهای جهان سوم. نمیدونم ترکیه جهان سوم است. آره جهان سومه یا یه چیزی بینابین، ولی به هر حال کشورهای مثلا حتی ازبکستان، نمیدونم کشورهای آسیا جنوب شرقی، خود ایران، تمام اینا و عراق و نمیدونم خیلی جای دیگه که ما رفتیم فکر کنم پایه حقوقی بین مثلا 300 تا 500 دلاره. آره اینجا بالاتره، 600-700 دلاره. بعد هزینه‌های زندگی اینجا بالاتره، تورم هم بیشتره. اما خب کشورم داره خوب پیشرفت میکنه. یکی از خوبی‌های ترکیه نسبت به کشورهای همسایه‌اش
اینه که توی چند بعد داره کار میکنه. کشور هم صنعتیه هم توریستیه، توی شاخه‌های مختلف حرف داره برای گفتن. اما مثلا متاسفانه کشورهای منطقه ما همه پای نفت و گازی هن. نفت و گاز به مشکل بخوره به هر دلیلی اقتصادشون، مثلا عربستان یا قطر، امارات خیلی خوب دارن پیشرفت میکنن اما پای نفت و گازی هن. متوجه؟ یعنی تک بعدی دارن میرن جلو. اما اینجا این تیپی چون نفت و گاز نداره، حالا شاید براشون یه موهبت شده، مجبورن که توی شرایط مختلف اینم میدون تقسیم. در میان همین گفتگو رسیدیم به میدون تقسیم و من بعد از 10 سال دوباره چشمم روشن میشه به دیدار این میدون زیبا در شهر زیبای استانبول. ضمناً ببخشید من انقدر دیگه مبالغه میکنم توی تعریف و تمجید از استانبول، دیگه مبالغه نیست واقعا. من احساساتم زده بالا، خیلی دلم برای اینجا تنگ شده بوده. حالا به نظرت مثلا این ثباتی که خب وجود نداره اینجا از لحاظ ارزش پول و اینجور چیزا و همچنین ثبات بالاخره سیاست‌های خارجی که خیلی میدونم تغییر کرده، همینجوری بالا پایین پریده، نمیدونم از این طرف به اون طرف، از همکاری با این کشورها به اون کشورها، به نظرت این عدم ثبات چقدر تاثیر گذاشته روی زندگی مردم، روی کیفیت زندگی؟ این باعث میشه که ترکیه رو یه مقصد کمتر جذاب بکنه برای مهاجرت یا اینکه اونقدری توی زندگی روزمره مردم تاثیر نداشته؟ اول اینکه راجع به این قضیه خب اینجوری هم بگم، من یه ذره ترکیه رو نسبت به کشور منطقه گفتم که جایگاه شاید بهتری داشته باشه. خب از این طرف قضیه هم ترکیه یکی از بدهکارترین کشورهای منطقه هم هست. کشور مغروض شده اما این بدهکاری باعث شده که جاده‌های خیلی خوبی راه اندازی بکنه. مثلا روی بحث انرژی خیلی خوب اینا هزینه کردن، دارن روی انرژی خورشیدی خیلی خوب دارن کار میکنن. هر گوشه کشور که بری نیروگاه‌های بادی هست، اینا دارن میسازن. یا بحث صنعتی کلی کارخونه‌های حرفه‌ای اومدن اینجا دارن کار میکنن. این باعث شده که در آینده دور ترکیه جزء کشورهای موفق نگاه بکنیم. اما بدهیایی که الان داره همین باعث شده که تورم اینجا وحشتناک بشه و یه سری مشکلاتی رو به بار آورده. مردم در لحظه که به این درک نمیرسن که کشور مثلا وام گرفته فلان چیزو ساخته، خب حالا الان مثلا سخت زندگی بکنی، مثلا 50 سال دیگه بعضی خب میگن من 50 سال دیگه میخوام چیکار، من میخوام الان زندگی. یه همچین چیزی هست. شرایط زندگی برای مردم سخته. اگر کسی میخواد بیاد اینجا زندگی بکنه برای اینکه مثلا شرایط بهتری داشته باشه، من خودم پیشنهاد نمیکنم. ولی خب من تو تایمی که اومدم تا الانم 5 6 سال اینجام، الان از شرایط خودم میگم راضیم. به به چه غروبی شد. وای رنگ آسمون رو می‌بینی؟ آره استانبول واقعا من نمیدونم، حالا نمیتونم با اروپا مقایسه کنم، ندیدم، ولی واقعا آسمون قشنگی داره. حالا نظرت راجع به حال و هوای اینجا چیه؟ یعنی من خودم به شخصه این حال و هوا، این همه انرژی، حتی الان که توی فصل سرد ساله که فکر نمی‌کردم توی فصل سرد هم همون انرژی رو داشته باشه که من تجربه‌های قبلیم توی تابستون نشون داده بود. برای من جزء جذاب‌ترین شهرهاست واقعا، اینجوری بگم، به خاطر حال و هوا و انرژی که داره. به نظر تو این مثلا برای خودت چقدر جذابه یا برای تکراری شده مثلا اونقدری دیگه روی تبدیل کردن اینجا به مثلا یکی از جاهایی که آدم بخواد زندگی کنه تأثیری نداره؟ خب اینجا ملت خیلی خونگرم‌ترن. ملت خیلی خونگرم‌ترن، یعنی نسبت به فکر می‌کنم اروپایی‌ها. چرا؟ چون رفیقاییم که از اروپا میان میگن که شبای استانبول زنده است. تا 4 صبح 5 صبح مردم توی کافه ها، حالا توی مکانایی که وجود داره میزنن، اشغال میکنن، میرقصن، شادن. اینو مثلا خیلی از رفیقام که میان خیلی خوششون میاد، مثلا میگن که مثلا نداریم مثلا یا کمتر داریم اونجا. این خب خیلی میتونه آیتم خیلی مهمی برای آدمایی باشه که خب یه مقدار تو زندگی اکتشون بالاتره. من خودم مثلا زیاد نمیبینم، من میگم اون طرف زندگی میکنم، آسیا ساید، اینور زیاد نمیام. اون طرف مثلا شاید مثلا یه مقدار به شهرهای اروپایی نزدیکتر باشه، مثلا مردم ساعت 6 7 مغازه تعطیل میشه و شهر خیلی آرومتر میشه. ولی خب این طرف آره، و همین چیزی که گفتی خیلی منطقه گرمه. یه جورایی هم که همه چون اکثرا کاپل مثل این صحنه که میبینی میان همه مثلا یه اون بروش جوونی و انرژی و اینا باعث میشه آدما بگن واو اینجا مثلا عجب جای باحالیه. آره حداقل برای سفر که فکر کنم جزء جذاب ترین جاست. دیگه سوال دیگه، فقط استانبول اینجوریه یا جای دیگه ترکیه هم همچین حال و هوایی دیده میشه؟ آره شهرهای دیگه هم مردمش مردم کلا سرزنده، فکر کنم مثل خود ایران باشه. مثلا ایران هم همین تیپی بود دیگه، ما حداقلش تهران که این تیپی بود، مردم گرم بودن و مغازه ها تا نصف شب خیلی ها باز بود، خیلی از خیابونا. اینجا هم همینه. مثلا بعضی، البته بگم شهرهایی هم هست که این تیپی نباشه، نه همه شهرها. مثلا ازمیر خیلی شهر خوبیه، شهر صنعتیه، برای زندگی عالیه، یکی از شهرهای خیلی خوبه.
خود استانبول که خیلی خوبه. بورسا باز دوباره من صنعتی‌ها رو میشناسم. بورسا باز صنعتی خیلی خوبه. اون طرف شهرهای جنوبی هم خیلی بعضیاشون خوبن، مثل آنتالیا، آلانیا، اینا مثلا شهرهای خیلی خوبی ان. منتهای مراتب بحث اینی که تفریحی عالیه، تفریحی بخواید برید خیلی خوبه، ولی بحث این که اگه بخواد آدم به کار فکر بکنه، اون شهرها برای کسایی که بیزینسشون ربط داشته باشه به صنایع گردشگری و صنایع توریستی و اینا، شهر خوبیه برای زندگی. اونم تازه تو 6 ماه بهار و تابستون. ولی تو بقیه فصول سال مشکل کار دارن اون شهرها. ولی مثلا بورسا، استانبول، ازمیر اینا یه همچین مشکلایی ندارن، یعنی شهرهایی که تو طول سال زنده است. مثلا جمعیت آنتالیا توی تابستون فکر کنم جمعیت چند 10 میلیونی میشه، اما توی زمستون 300-400 هزار نفر جمعیت داره. مثلا یه همچین چیزی هست. مرسی، فردا داریم میریم. خیلی ممنون. قربونتون. ان شاءالله سفر بعد ان شاءالله. پیام بازرگانی از یه دوست ایرانی که داشت کشتی کروز رو تبلیغ می‌کرد. اینجا تفریحات این تیپی هم خیلی خوبه، کشتی کروز و بار و کلاب و کنسرت ها، گشت جزیره ها. مثلا گشت جزیره ها خیلی خوبه. یکی از دلایلی که استانبول یکی از شهرهای قشنگ دنیا میگن به خاطر اینه که از وسطش دریا میگذره، مثلا تنگه بوسفور، رودخونه مثلا نیل و اینا نیست یا راین و اینا نیست، مثلا عملاً دریاست، کشتی‌های سنگین رد میشه. یکی از دلایلش فکر نمی‌کنم چند تا شهر میتونیم داشته باشیم تو دنیا که همچین شرایطی داشته باشه، نمیدونم. خب دست در نکنه. مرسی، گپ خوبی بود. یک اطلاعاتم رفت بالا راجع به زندگی توی ترکیه. بریم که ادامه شب رو به نحو احسن بگذرونیم. ما که فردا صبح باید برگردیم سمت خونه زندگیمون تا برگردیم دوباره اینجا و خیلی کامل‌تر راجع به ترکیه با هم دیگه صحبت کنیم. هر کم ایده دیگه‌ای داشت، نظر دیگه‌ای داشت میتونه کامنت بذاره. آره دیگه، دقیقاً. کلاً بگین لطفاً محترمانه، اگه مخالفتی دارین با چیزی که اینجا مطرح شده بگین. کامنتی که کامل باشه، خوب باشه، پین می‌کنیم که بقیه دوستانم بتونن ببینن و از نظرهای مختلفی اینجا برخوردار بشن. مرسی از همگی. اینجا اومدیم دستشویی. چیزی که برام جالب بود این بود که با کردیت کارت آمریکا زدم روی اینو رفتیم دستشویی توی ترکیه، توی همین مسجدی که اومدیم. خب دوباره با برگشتیم با هیچی کیسه خرید. هیچی پیدا نکردیم. چی شد؟ هیچی. همش منو بردن جاهای دیگه. کجاهای دیگه؟ مغازه رو بهش نشون دادیم، خودش دوست نداره. قرار شد من از اینجا بگیرم با کارتون براش بفرستم آمریکا. ولش کن، در مورد محتویات داخلش هم خیلی نمی‌خوایم توضیح بدیم. نه حالا بازار بغل هتلمون بهتر بود. صبح زودتر پا میشیم میریم میافتیم برای خرید. عجب. پس الکی جدا شدیم اصلا. نه شایدم دولکی. نه شایدم دولکی. دخترانه حالا. دخترانه به این رسیدیم که دفعه بعدی رو قطعا یه دخترانه سفر بریزیم بیایم استانبول. تموم شد راه. خب سحر جون میگم احسان حسابی برای ویدیوی ما آره بچه‌ها من اینجا بلبل زبونی کرد. آره آفرین. فقط جلوی دوربین من احسان نمیخواد بیاد. بعد آره اینا رو میگم که قبلش نیم ساعت فیلتر کردن صحبت‌ها رو با هم نشستیم بعد. بله. حالا دیگه چرا نمیاد جلو دوربین من نمیدونم واقعا. نه منم فیلتر میکنم. ببین مهم اینه که ما قبلش با هم دیگه بررسی کردیم. آره. نه ولی خدایش اینجوری نبود، همه چی فعل بداهه بود ولی آتیشی شد. حالا چرا نمیاد جلو دوربین من به خودم نمیدونم. حالا یه توضیح هم راجع به خود این میدون تقسیم بدم. این تو سال 1923 ساخته شده موقع افتتاح جمهوری ترکیه و اینجا آتاتورک رو می‌بینیم و دستیارانش، نزدیکانش، کسایی که تاثیر داشتن توی تأسیس این جمهوری و دور تا دورش هم همینجوری نمادهای مختلف از سربازا و عموم و کسایی که تاثیرگذار بودن توی شکل گرفتن جمهوری ترکیه. به به غذاهای ترکی.
این بر این یکی خیلی خوب بود. چه پیتزاهایی. اینم از بخش مورد علاقه من. باقلواها رو ببین. این چیه لاش اصلا دیگه بسته نمیشه. Turkish kebab is number 1 in the world. جزء در واقع یونسکو هستش. جزء کبابای نمبر 1 هستش. این آدانا و اورفا هستش. آدانا تنده، اورفا مثل کوبیده ماست ولی چربیش خیلی بیشتره و اینم پاتلیجان کباب هستش که با گوشت گوسفندی و بادمجون. کدومش وقت تو یونسکو جایزه برده؟ کلا کبابای ترکی توی یونسکو اول شده تو کبابا. مگه یونسکو به کباب هم جایزه میده؟ اول شده. مگه میراث تاریخی فرهنگی نبود یونسکو؟ حالا این کبابا رو بگیر دونره که داره میچرخه. این هم چه پیرزولا و ایناست دیگه. پیرزولا میشه همون شیشلیک خودمون. خب اومدیم حافظ مصطفی نمبر 1 باقلوا و شیرینیجات تو ترکیه. اینا انواع باقلوا هستن که در واقع فستقلی و جویزلی. فستق میشه پسته، جویز هم که میشه گردو. فستق به دختره خیلی خوشگلم تو ترکیه میگن، حواستون باشه. این کازاندیبی هستش. کازاندیبی سوتلاچ دارن. سوتلاچشون مثل تقریبا فرنی ما هستش ولی مهمترین تاتلیشون کونفه هستش. داده تست کنیم. نمیدی تست کنیم؟ آناناس نشون دادی؟ خب اینو شما بخور. آره باکلاوا میگن. کونفه خوشمزه ترین تاتلی و معروف ترینش هستش که تو فارسی بهش میگیم کنافه و لاش یه چیز پنیری داره که کش میاد و خیلی خوشمزه است. روش هم بستنی یخی. بریم بخوریم ببینیم چطوره. خب این اون کازاندیبیه هستش اسمشه ولی خیلی خوشمزه نیست. من دوست نداشتم. بیسش چیه؟ بیسش اینا شیره مثل فرنی میشه دیگه. همش سبک فرنی. اینم انواع فرنی هستش که به سبکای مختلفه. بعد یه چیز جالب این آشوره هستش. از آشورای ما میادش. توی آشورا اینو دقیقاً به عنوان نظری میدن. مثل دندونی ماه ولی شیرینه و روش آجیل داره و چیزای دیگه ولی توش مثلا بودای داره. بودای گندم مثلا این آشوره بهش میگن. آره نه شیر برنج سوتلاچه. این توش برنج نداره. این برنج نداره. نه اون سوتلاچه که توش در واقع فرنی بودش. اینم انواع فرنیاشونه. همین دیگه. یه دونم کونفه برای بچه‌ها سفارش دادم. bir tane کونفه بالlı olsun. Üstünde dondurma olsun. Ekstra fıstık olsun. یعنی که پسته اضافه باشه و توش هم که عسل باشه. اکسترا فستق olsun. خوبه. پیستامین ترکی هم داری. فستقش هم فارسی بود. پسته میشه فستق. چی؟ Dondurmalı. اکسترا فستق olsun. آره پس فقط اون کالسون که تو همه جمله‌ها به کار میبره. اولسون یعنی باشه. Hamon bir. ببین کلا اولسون تو همه جمله‌هاشون هست. آره. بس تو فقط گفتی که اکسترا پسته فقط یه پولسون. اولسون. پستون چیه؟ اولسون. بابا این خیلی بیادبه. بعد بین ترکی و فارسی ما 9000 تا کلمه مشترک داریم. مثلا پنیر رو گفتم پینیر اولسون. خامه رو گفتم کایماک بس اولسون. تفاوت فارسی و ترکی فقط تو اولسونه. آره دیگه. آره. نه دیگه. بگو بذار یاد بگیرن. آره هم شما تهش یه اولسون بذاری مثلا هاووچ اولسون یعنی هویچ باشه. ببینید چقدر هم جامون قشنگه. کنار این خیابون پرهیاهو و مسجد و مناظر زیبا نشستیم و دیگه منتظر کنوفمونیم. اوه چه جذاب. ببین اومدی ترکیه چاییاشون خیلی تیره است. اگه چای روشن بخواید بعد بگی آچیک چای. این سینیه. اوه چقدر داغه. باقلوا نیست نه چیزه. باسلوق. آره دیلایته. مسقطی همون. مسقطی ترکی. خب عجله نکن دیگه. این کنوفمون. کونفه. بستنیه این؟ Evet dondurma. یعنی چی؟ بستنی. خیلی خوب. خب اینم از کنوفمون که قراره برامون درست کنیم. بستنی رو ریخ روش. این توش داغه بچه‌ها. وسطش پنیریه که کش میادش. اینم فستقمونه. عسل؟ فستق نه پسته. بابا فستق دیگه. اون که میگه ستاره فستق بارون آسون. کن و بارون کن و بیا.
خب بعدش برای ما گفتیم تو شکر نریزه چون ما خیلی هلسی و ولسی هستیم. گفتیم که با عسل هانی میخوریم، یعنی که شکر طبیعی که خود زنبور برای ما درست کرده. مگه بستنی خودش شیرین نیست؟ چرا؟ چیکار کردید؟ خب اینو میذارم کنار، بعدن که ویدیو تمام شد خودم تو شولیس میزنم، با این کار نداریم. حالا اصل قضیه اینجاست. اصل قضیه here is the point. دیدید بستنیش آب شد؟ اگه گفتید چرا؟ چون زیرش داغه. چون زیرش داغه و اینجوری کش میاد. نگاه حالا کی اول تست میکنه میخوام بذارم دهنش؟ من اینو اول یه چیز داغ ور میداریم با خامش و پستش، همزمان که داغه یخم هست، فقط دهنتو زود بیار جلو رو لباست نریزه. نسوزه. بیار بخور. تیستیت. همزمان که میسوزی یخ میزنی. اونم تکبیر گفت. الله. اذان به وقت اذان به افق استانبول. چطور بود؟ عالی. دیگه داریم اینجا متاسفانه از دوستای خوبمون جدا میشیم. سحر و احسان جون دیگه و برن، ولی تو برنامه‌های بعدی ان شاءالله اومدیم یه استانبول. چند وقت دیگه؟ تابستون قرار دخترونه بریم بیرون. بله. سلامت باشید. چکرم. یه هد بزنید. یه ترکا اینجوری سلام و خداحافظی میکنن توی ترکیه. آره هد خیلی جذاب بود. دمتون گرم. خیلی خوشحال شدیم دیدیمتون. منم همچنین. ان شاءالله که دوباره یه جای دیگه می‌بینیمتون. وقتشو بیشتر. برنامه‌شو بیشتر. دمت گرم. قربونه. خداحافظ. مرحبا. واو از این صدفا وای، یعنی من یکی از رویاهام این بود که یه روزی برگردم استانبول و از این صدفا بخورم. اصلا هیجاناتم زده بالا. خب بچه‌ها اینجا به این میگن میدیه، در واقع همون صدف هستش، به سبک ترکی درستش میکنن، خودشون بهشون میگن دلما. خیلی خوشمزه. فهمید ما ایرانی. همه یوتیوبرها میان با ایشون ویدیو میگن کف خیابون تکسیم هستش و قدیمی ترین میدیجی هستش که تازه و خوشمزه است و میان اینجا شرط بندی میکنن، میگن که هر کی بیشتر بتونه بخوره میشمارن میدیاشو. الان باز میکنه خوشو با برنج ایرانی در واقع اینجوری درست میکنن، بعدن لیمون میزنن. خیلی خوشمزه. گل بیا. کلا تو ترکیه هم اسکلکنشون قویه، هم تو میدیه هم تو بستنی. واو. Bir tane daha. Bia bak abi be. Sıkıyorsa ye. Tunca abi sen bakma. Lanet olsun. Wow. Çıtır çıtır. عالیه. Hayli hoşmezze. برنج. Bir tane daha açar mısın? ببینید اینجوری مدل باز کردنش. روش برنجه و روش از صدف و لیمون. Pirinci Ahmedinejad. برنج. انقدر ایرانی ها اومدن پیشش ایرانی بلد. Ya. من مستقیم با تو دهنم. سر به سرت نذاش دیگه. هم نارنجه. Bia. Hayli hoşmezze. Hayli. Zaşa. بخوری. تشکر. teşekkürler. نگاه کن این نیلو برای من چی آورده. یه هدیه
از ایرانه؟ بله. به به چه بوی خوبی هم درشو باز می‌کنی، بوی زعفرون میده. در واقع گل باز خود زعفرون. گل خود زعفرون، گل برگش، اون شاخه توش و دیگه تو چایی بریزی فوق‌العاده است. نه برای غذا هم میشه. لاشو که باز میکنی برگاشو، این زعفرونه. ریششه معمولا سرش رو توی مارکت‌ها پیدا میکنی و این کل زعفرونه. اینم گردشه که خاویار گیاهی بهش میگن چون که خیلی خاصیت داره. خاویار زعفرونه. سافران. مرسی. گولد. خب ببینم ترکا بیشتر خودشونو پس اروپایی میدونن اکثرا وقتی باشون صحبت میکنی؟ اروپایی و بیشترین سفرشون هم به آلمانه. یعنی ما چجوری بیشترین سفرمون به ترکیه است، اونا بیشترین سفرشون به آلمانه دیگه. میخوان کلاسیان میگن آلمانیا یا گیلیورو. بعد تو آلمان خیلی ترک زیاده. اکثر کسایی که کار سیاه میکنن هم ترکاشون تو آلمانن که همشون هم ماشینای مدل بالا دارن. از کجا میفهمی؟ ماشینو خوابوندن، یه موزیک دوبس دوبس ترکی هم گذاشتن و گنگشون بالاست. بعد آلمانی انقدر سخته ترکا نتونستن آلمانی یاد بگیرن ولی به آلمان ها ترکی یاد دادن. برای همین شما وقتی میری آلمان ها میتونن ترکی صحبت کنن. پس یعنی اینقدر تعدادشون زیاده تو آلمان؟ خیلی زیاده. مسعود اوزیل هم ترکه دیگه. جالب. پس تو خودت هم زیاد آلمان میری؟ الان ولی 10 سال گفتی اینجایی نه؟ نزدیک 7-8 سال. 7-8 سال. خب ولی آلمان هم رفتی؟ این 7-8 سالی که اینجا بودی؟ ولی دوست آلمانی و اینا که آلمان زیاد رفتن شنیدم و اینا رو. جالب. بله. داشتی میگفتی که اینجا یه قسمت ناحیه آسیاییه، یه ناحیه اروپایی، ولی خب اکثرا خود لوکالا توی قسمت همون آسیایی زندگی میکنن یا خود تو؟ آره، عیون نشیناشون خودشون بیشتر سمت آسیایی هن. سمت اروپایی بشکتاش و ببکن که به اون خونه های لبه بوسفور که از 20 میلیون دلار به بالا شروع میشه میگن یالی، که فیلماشون هم هست. یا توی اون قسمتن یا بیشتر سمت آسیا. مثلا سمت آسیایی شما خارجی خیلی نمیبینی ولی اروپایی خب همه خارجی هن دیگه، چون توریستا زیادترن احتمالاً محلشون خب خیلی تاریخی، ترافیک بیشتره، امنیت کمتره. هر جا تعداد بیشتر باشه خب امنیت کمتره. به خاطر همون بازار بزرگه دیگه نه؟ بازار بزرگ، جاهای تاریخی، مرکز تجاری و اداری خب سمت اروپایی هستش. تکسیم، شیشلی، عثمان بیگ، بشکتاش، لونت. ولی سمت آسیایی دیگه مثلا بیشتر کارخونه و کشتیرانی، چیزای کشتیرانی، چون میدونی ترکیه خیلی بازار کشتیرانی داره از طریق دریای مرمره و خود پل بوغاز که بهش میگن بوغاز یعنی گلو، گردنه است در واقع اونجا. پل بوسفور سمتای آسیایی کشتیرانی ها شرکتاشون اونوره. آها. خب وقت حالا قسمت آسیایی تا اینجا تو مثلا خونه خودت تا همین قسمتی که حالا اومدی پیش ما که ما تو هتلمون دقیقاً نزدیک حالا این قسمت اروپایی بود، چقدر راهه؟ 1 ساعت و خورده ای طول کشید. اگه ترافیک باشه 1 ساعت و 40 دقیقه، خیلی وقتا تا 2 ساعت هم طول میکشه. یعنی من هر وقت میام اروپایی میرم قشنگ احساس میکنم یه سفر رفتم و اومدم. بعد اون وقت تو بخوای بری فرودگاه چقدر طول میکشه؟ فرودگاه از خونه من خب فرودگاه سبیها گوکچن نزدیکه. سبیها گوکچن میدونید که کی بود؟ نه. دخترخونه آتاتورک بود و اولین خلبان زن ارتش نظامی، یعنی اولین خلبانی که هواپیمای نظامی رو رانندگی کرد و سبیها گوکچن از اسم ایشون گرفته شده. اون فرودگاه سبیها گوکچن سمت خونه منه که 20 دقیقه راهه. ولی خب این استانبول یعنی هوالمانی که فرودگاه جدید استانبول هستش خب 2 ساعت راهه دیگه و من بیشتر پروازامو سعی می‌کنم از سبیها گوکچن که به خونه من نزدیک هست بگیرم. این پل باز هستش که دارید می‌بینید به معنی گردنه که مهمترین پل استانبول هستش که آسیایی رو به اروپایی وصل می‌کنه و بعد از کودتای بزرگ ترکیه که در تاریخ 15 تموز اتفاق افتاد اسمش رو کردن 15 تموز شهیتلر köprüsü، یعنی که پل شهیدان 15 تموز هستش. به جز این پل 2 تا پل دیگه هم همین شکلی هستش که قاره آسیایی رو به اروپایی وصل میکنه، ولی پل اصلی که بهش میگفتن باز و کشتی ها از زیرش رد میشن و حکم تجاری داره در واقع این پل هستش که مثلا اسکی رفتن از گلدن گیت بریج امریکا. الان با نیلوفر اومدیم کنار تنگه بوسفور داریم قدم میزنیم. نیلوفر یا نیلو لنگویج؟ نیلو لنگویج نامبر 1. بعد من الان تو این سرما که داریم میلرزیم و یخ میزنیم داشتم میگفتم که من هیچ وقت فکرشو نمیکردم که یه روزی توی زمستون باشم بیام استانبول. همیشه با خودم میگفتم که من باهوشتر از اونیم که تو زمستون بیام استانبول، ولی الان میبینیم که
آدم باهوش نبوده. ماییم و استانبول و سرمای زمستون و ولی واقعا حتی تو این سرما هم اینجا زنده و باحاله. من فکر نمی‌کردم که تو زمستونم به همون اندازه‌ای که تو تابستون شلوغ پلوغ و باحاله تو زمستونم باشه، ولی بود. دم استانبول گرم. خب اینجا اسکودار هستش، یه محله فوق‌العاده قشنگ تو استانبول که اکثر توریستا بلد نیستن. سمت آسیایی هستش. پل رو ما اونجا داریم ویوش رو. این هم استانبول اینجا در یک این همون پل گلدن گیته. آره اون بهش ما میگیم اینجا. پل بواس هستش، بعد اونجا آسکری یعنی که سربازی هستش، بعد اونجا کاخا و اینا هستش. کل اروپایی رو میبینید. اون گالاتا هستش، اگه زوم کنی از اینجا میتونن گالاتا که سمت اروپایی هست رو ببینن. اون گالاتاه. اونم که مسجد سلطان احمده، اون که داره چشمک میزنه. گالاتاه اون مسجد سلطان احمد معروف ترین مسجد. خب اینجا چیزی که خیلی معروفه و تو سریالاشون معمولا سکانسشو دارن، خیز کولسی هستش، برج دختر. اسمشو بگو. خیز کولسی. خیز یعنی دختر، کوله یعنی برج دختر. و این یه افسانه داره مال چندین هزار سال پیشه. میگن که یه دونه اوراکل یعنی یه پیشگو پادشاه میگه که دخترت روز تولدش مار نیشش میزنه و میمیره. برای اینکه دخترش نمیره میارتش وسط دریا، براش یه قلعه درست میکنه که هیچ ماری بهش دسترسی نداشته باشه. روز تولدش براش یه سبد میوه میاره، توی اون سبد میوه مار بوده و مار میگزه دخترشو و میمیره. میگن که به خاطر همین اینجا شده کریسکولسی. قبلا توش کافی شاپ بود، میتونستیم بریم اونجا کافی بخوریم. کشتی داشتش، صبح از ساعت خاصی بلند میشدش و میرفتیم که توی اونجا. الان ریستوریشن شده یعنی که محدودیت. انگ بواکشامولورون بود که خیلی معروف شده بودش. همه میرفتن روی اون پله پیاده و مشروب میخوردن، بعدش از رو پل خودشون رو مینداختن تو آب خودکشی میکردن. بعدش همون موزیک ممنوع شد، هم دیگه پیاده روی روی پل کلا ممنوع شدش. ولی قبلش میتونستید پیاده برید روی پل و ویدیو و ولاگ بگیرید. الان دیگه نمیتونید بگیرید. ولی خدای صفا داره، فکر کن بری اون بالا مشروب خورده باشی. انگ بواکشامولورون beni kimse tutamaz sen beni tutamazsın yıldızlar tutamaz. میگه من امشب میمیرم، هیچکی نمیتونه جلومو بگیره، تو نمیتونی جلوی منو بگیری، حتی ستاره هم نمیتونن جلومو بگیرن. بعدم که شاه ای بابا بعد آموزی نشه برای بیننده ها. بسته دیگه بسته. آقا کات کن. قدم زدن تو خیابونای الی بهتره یا استانبول؟ قطعا استانبول. خیلی جدی؟ خیلی زیاد. پس نیویورک چی؟ The city that never sleeps. نیویورک هم باحاله. ولی استانبول ولی بازم زندگی استانبول. نه، به خاطر اینکه سرماش خیلی رو مخه. آمریکا گرمه؟ آره کالیفرنیا گرمه. آره اینو موافقم. الان استخوناتون یخ زده یخ معلومه. زده حسابی. ولی خیلی خوبه. خیلی یاد ما رو یاد وطنمون میندازه دیگه، چون خیلی شبیه. جدی؟ شلوغیاش. آره. جدی نیست؟ آره. زنده است ولی پازیتیو وایبز داره استانبول. خیلی. خب ان شاءالله بازم ببینیمتون. خدا ولی فکر کنم هواش هم خیلی با نیویورک فرقی نکنه اینجا.
نه نیویورک هم الان بری؟ Actually I've been to New York a lot of times. نمیدونم همچین تا حالا نیویورک نبودم ببینم هواش چطوره ولی سوز داره. خوبه کالیفرنیا نیست. ولی هواش از اینجا هم حتی یکم سردتره. آره زمستون. آره. دیگه ما مثلا پاسیفیک اوشنیم، هواش خوبه. دیگه اقیانوسش خوبه. من که دوست دارم. من واقعا آب و هوا و اون ساحلای کالیفرنیا رو دوست دارم. ولی دلمون برای همچین حال و هوایی تنگ میشه و هی باید پاشیم بیایم ترکیه دیگه. بیایید دیگه منتظریم. ان شاءالله تابستون با بیکینی میبینیمتون. خداحافظ. این سگه وله؟ آره دیگه کلا سگ و گربه‌های ترکیه خیلی گندن به خاطر اینکه مردمش خیلی بهشون رسیدگی میکنن و خیلی بهشون غذا میدن. جدی ولی نژادش بزرگه. خیلی بزرگه اینا آخه. من همشون سگ ول اینقدر فکر نمی‌کردم انقدر بزرگ باشه. سگای ول معمولا زشت و بیریخت و نحیفن ولی قصه داره قشنگ. قصه رو تو چشاش می‌بینی. اینم فهمیده بحران اقتصادی. ای بابا. خوشگل ترین سگای ول ما تو ترکیه پیدا کردیم. نگاه خیلی چقدر نازه. چقدر آره خوبه. پوپولیه. تو چقدر خوردی؟ معاملات با غذا. این داره نرمش میکنه. یوگا میکنه. وای. چقدر خوبن اینا. Ne sana taparım ne seni ararım Acılarım heveste güneş açar aheste İki nota bir besteyim Seni çöpe atacağım boşaltı yaz میگه میخوام بندازم تو سطل آشغال حیف سطل آشغال سری چوبه atacağım poşete yazık. İyisi çıkacak içime akacak Ve güneş açacak Topu topu bir deste ara sıra bir besle İki nota bir besteyim Sabahı yaşa Geceyi ruh yaşa Buna ne sanki خب حالا اومدیم یکی از غذاهای مرسوم کف خیابونی رو بخوریم. خب نیلو توضیح بده اینجا کجاست و این غذایی که می‌خوای بخوردمون بده چیه؟ اورتاکوی هستش اینجا محله با کلاس سمت اروپایی. اسم این غذای کف خیابونی کومپیر هستش که سیب زمینی لاشو هم میزنن و موادو میکنن لاش. بیاید تا بهتون نشون بدم. کومپیر kaç para؟ 300 lira. 350 mi؟ 300 TL. 300 لیره میشه یه چیزی حدود 700 800 لیر. از این مواد میتونید انتخاب کنید بذارید. بعد این غذای کف خیابونه دیگه کسر هستش بهش میگن کسر بلغور له شده است. اینقدر ایرانی اومدن اینجا رو آباد کردن بلدن دیگه. فقط بلده بگه خیلی خوشمزه است. آره بعد این کسر رو داشتم میگفتم بلغور له شده است. یه غذای خیلی خونگیشونه که میتونید در واقع لاش بذارید. اینا هم که زیتونه و خیارشور و کلم و ذرت و کره و سوسیس و اینجور چیزا دیگه. و اینجا استانبولون göbeği یعنی الان کف استانبولیم. اومدیم کومپیر بخوریم. کونفش هم که قبلش زدیم و اومدیم و استانبول رو با هم شخم داریم میزنیم. حالا رسیدیم به بخش مورد علاقه من، بستنی ترکیه‌ای که اسکلمون میکنن، تازه پولم میگیرن، بستنی هم نمیدن. بریم بگیریم. پول میدی که اسکلت کنن. Ta tut فرنگی فستق نمیدونی پسته بسته. ایوان بیر haydi buyurun buyurun گرفتم. buyurun buyurun گرفتم. ایوان آناناس تازه. burada Allah Allah fıstık hemen yapıyorum fıstık buyurun afiyet olsun yeter mi Allah Allah buyurun buyurun همه اینا دستی میشه. hop merhabalar buyurun Messi bay bay merhaba evet Okay, thank you. خب راضی بودی حالا؟ خوشمزه است. قیمت
آره 20 لیر دادم برای این 200 لیر $7 پول بستنی دستمال کردون دارم $7 خرج کردی؟ پوتیتو مثل پوتیتوه Iskatlar sıcak, çay ikram. دقیقا این وره همین بازار کومپیر مونپیرا میرسی به این مسجد و یه قسمت دیگه با خوراکی‌های دیگه. سلب هم که سلبه سلب چیه؟ سلب از شیر درست میشه، روش دارچین میریزن، تو زمستون گرمت میکنه خوبه. آها خب خوبه که بگیریم. یه دونه بگیر، میخوای امتحان کنیم. آره بگیریم سلب. آره سالب سلب. Kaç tane abim? اینم شیر دارچین ما. Ne kadar 2 tane salep? 160. خیلی خوشمزه است. شیرینه. Tarçın olsun mu abi? Tarçın olsun mu tarçın? سالیب. خاصیت داره؟ چی سالب شیر و دارچین بدن گرم. 2 tarçın 2 olmasın abi. آش رشته بیشتر میچسبید ولی خب اینم قبوله. توفیق اجباری. آره. اینم از سالب. قرص بگیریم، سوسیس بگیریم، زیتون با بگیر. زیتون. قارچ هم داره. قارچ هم بگیریم. اون سوسیس چیه؟ خوبه؟ اون ماست خیار نعناس. ماست و نعناس. بد میشه؟ با چی باید نه بخوریم؟ خوشمزه میشه. Zeytin olsun. Zeytin olsun, ذرت olsun, sosis olsun. Biraz haydar olsun. زیتون سبز. زیتون سبز. ماست و خیار. ماست آقای ما. از این سسا. خیلی خوشمزه از این سسا. آره. هوا توشه. قارچ. Harç yapmayınız. Yok. نه آره. از اون فلفل هم برده برای من. Harçı میگه یارو داره فارسی تکرار. فلفل فلفل هم سبزم من. خوبه. خوبه. سالات اولویه. سالاد اولیوی هم یکم. سالات اولویه. سالات آمستوریکو. یکم. زیاد شد دیگه. توش آزی توش. نه از اون به نظرم از اون پشت بریم. Ketçap mayonez. مایونز. اینم از کومپیر ما. ببین چقدر گنده همینجوری هر چی دم دستش بود و ریخت تو این سیب زمینی. Bizim için para her zaman. و یکی از غذاهای اصیل سنتی خیابونی مرسوم خیابونی. مرسوم خیابونی استانبوله. 300 لیر. 300 لیر یعنی میشه چند و $9. خیلی خوشمزه یا آقا جان. خیلی خوشمزه. خداحافظ آقا جان. خدافظ آقا جان. خداحافظ نه demekti. دیگه الان تقریبا ساعت 12 شب. توی این کوچه‌ای که میبینین یه دونه کلاب معروف به اسم روبیز که خواستیم بریم ولی رامون ندادن. چرا رامون؟ درس کدتون بده. آره گفتن این چه وضعیه. الان درس کدمون خیلی بد بود، مناسب دیسکو گفتین نیست. من که اگه ساب دیسکو بودم قطعا رامون میدادم. بگیرم که ببینن اصلشو بخواید، چون حسین بامون بود رامون ندادن. اگه حسین نبود خدایی منو نیکا رو راه میدادن. من با این کار من میکشیدم پایین کاپشنمو. خدایش دیگه از این لباس کلابی تر داریم مگه؟ بیا خدافظ. دیگه بریم سوار میشیم و میریم سمت اینکه یه صدف هم بخوریم و دیگه روزو به پایان برسونیم. شب دیگه تمام. به یه دور صدف خوردیم، حالا دوباره اومدیم یه جا دیگه که خیلی معروفه صدف بگیریم بخوریم. مرحبا. BDG احمد. یه تست بکنیم. یه سال دیگه نگه بابا. آره. شکر. دوره. خیلی خوبه. این بهتره یا اونی که خوردیم؟ یا مثل همه؟ تقریبا همونه. آره ولی اینم خیلی. من که دیگه جا ندارم برای خودت. یه دونه تست. اینم آشغال دونیشه. Anlan. یه دونه تست.
بخور ببین. دست کن ببین چطوره. این بهتری یا اون؟ به نظر فقط من برنج زیاد داره. به نظر من تقسیمیه بهتر. تقسیمی بهتر بود. خب دیگه حالا یه تو میخوری یا تو میخوری؟ 8 تا میگیرم خودم میخورم دیگه. پیچه؟ یکی سس مخصوص داره. بفهم. همونه؟ اون یکی بهتر بود. خب همین کنارش هم داره کوکورج میفروشه که در واقع میشه روده گوسفند. توی 3 تیر ما رفته بودیم ایران، اینو امتحان کردیم. همونجا کلی غذا خیابونی داشت و اینم یکی از غذاهای ترکی بود که اونجا میفروخت و امتحان کردیم. خیلی خوشمزه است. ولی دیگه الان جا نداریم، دیگه صدف گرفتیم. صدفی میزنه این بازیکن. خب دیگه خدافظی میکنیم با نیلوی عزیزم. خیلی خوش گذشت کردیم که جای قشنگ رو نشونمون دادی. پیجش هم براتون اینجا میذاریم. دوستانی که میخواین بیشتر استانبول رو ببینید یا ازش ترکیه‌ای یاد بگیرید بتونید به پیج نیلو لنگویج هم مرسی. البته زبان انگلیسی هم یاد میدم. مرسی از خودت، از انرژی خوبت و آقاتون. خیلی خوش گذشت. مرسی. بازم میبینم تابستون قراره خوش گذشت. بیاد سینگلی مجردی. ببینیم چی میشه. ببینیم میشه یا نه. خدافظ. مرسی. خب صبح زودتر پا شدیم بریم بازار بزرگ رو ببینیم چون یک شنبه تعطیل بود. چند ساعت آخری که وقت داریم هم گفتیم قشنگ استفاده بکنیم قبل از اینکه برگردیم لس آنجلس. قشنگ وقتمون رو تو استانبول میخوایم بدوشیم یعنی خوب ازش بهره ببریم. حالا از این بازار دور و بر هتل عبور میکنیم برسیم به بازار بزرگ. ببینیم بالاخره لازم هست من یه کریان بگیرم و توش پر خرت و پرت کنم ببرم یا اصلا دیگه چیزی پیدا نمیکنه. بریم ببینیم. اینی که داریم واردش میشیم بازار بزرگ نیست ولی فکر کنم یه طرحهای شبیهی داره. حالا تو مسیر اینم وایسادیم. چای بگیریم. به همون چای لوندر و چای انار داد. ما البته لافتیشو می‌خوایم بگیریم. خیلی جذاب بود برام. چقدر خوشمزه است. اینا امتحان کن. اینم خیلی خوبه. لوندرش خوشمزه‌تر از انارشه. این کریستالش هم خیلی جالبه. آب جوش و کلا هر آبی وقتی که اینو توش بریزی اینجوری سبز میشه و بوی نعنا میده که برای سردرد میگه خیلی خوبه. نه بعد بخوریش ولی فقط اون بو و اون برای بخوره. آره بهت حالا خوب میده. خوشمزه. خیلی شدید و خوبه بوش. رسیدیم به بازار بزرگ استانبول که سال 1461 افتتاح شده. بزرگترین بازار کل دنیا هم هستش. البته توی این بزرگترین بازار دنیا منظور تعریف انگلیسی کلمه بازاره که به این سبک از بازارها و سوق‌های خاورمیانه‌ای و اینجور چیزا میگن. منظور هر مدل مرکز خریدی نیست ولی توی بازارها این بزرگترین بازار دنیاست. خب حالا اومدیم این ژاکت لپرد رو گرفتیم، پلنگی چرم توش. خیلی قیمت خوبه به همون داد و خلاصه براتون اسمشو میذاریم که اگه دوست داشتین بیاین خرید. Thank you. مرحبا. Welcome for all Iranian people. تشکر. Love Iran, our brothers. اینجا خیلی چرمای خوبی داره. Gian Mori. Gian Mori. Yes, Gian Mori. Okay. Thank you very much. تشکر. ایرانی.
برگردیم سمت هتل که وسایل رو برداریم و بریم فرودگاه. این دفعه چقدر شد قیمتش؟ کلا از فرودگاه استانبول تا مرکز شهر با تاکسی حدوداً یه $40 میشه. همیشه من نظرم اینه که فرودگاه استانبول یکی از زیباترین فرودگاهاییه که میشه رفت. این دفعه مخصوصا چون ولاگ استانبول بیشتر ربط داره که فرودگاهش هم نشون بدیم. دفعه قبلی واسه جاهای دیگه می اومدیم، اینجا هم همینجوری یه فیلم میگرفتیم. قشنگترین فرودگاه سنگاپور داره چون کلی هم فعالیت‌های باحال خفن داره، آبشار خفنی که داره که قبلا توی ولاگ سنگاپور بهتون نشون داده بودیم. قشنگ میتونید بری 3-4 ساعت اونجا بیشتر بگردی، حتی یه روز کامل. آره واقعا خوبه. حتما پیشنهاد میکنم که ولاگ سنگاپور اگه ندیدین ببینید. اومدیم که لحظات آخرمون در شهر استانبول رو توی لانج فرودگاه بگذرونیم و یه غذایی بخوریم. من کلا این لانج ترکیه رو مثل کف دستم دیگه بلدم. بعد تازه ما فهمیدیم این کارتی که ما داریم، کارت کردیت کارتی که باهاش لانجای خیلی از کشورها رو میتونیم مجانی بریم، این لانج خیلی هم گرونه برای یعنی کسایی که مثلا کارت نداشته باشن یا حالا عضویت نداشته باشن. ورودی این لانج 120 یوروه. خیلی بود. داره البته برای 6-7 ساعتش 120 یورو بود دیگه، احتمالاً برای 3 ساعت کمتر باشه. اینجا هم قسمت بارشه که میتونیم بیایم شراب و آبجو و ویسکی و هر چی خواستیم رایگان بگیریم. اینجا تا قسمت مطالعه داره تو لانجش، اون پایین قسمتی داره که یه ذره خلوت‌تره برای استراحت و اینا خوبه. اونجا میتونن بشینن تلویزیون یا فوتبال و اینجور چیزا ببینن. از این بالا هم ویو داره به فرودگاه. کلا این میگم باز فرودگاه استانبول رو من خیلی دوست دارم به خاطر این چیزاش. بعد از 1 ماه و نیم سفر اومدیم الی، برگشتیم لس آنجلس و منتظریم اوبر بیاد ما رو ببره خونه. خیلی خسته ایم حسابی، قراره این چند روز استراحت کنیم. و این بود پایان سفرمون به عراق و 4 تا کشور آفریقای شمالی و یه روز اشانتیون در استانبول. امیدوارم از این سری ولاگا هم لذت برده باشین. اگه لذت بردین که هم سابسکرایب کنید برای حمایت پیج، هم لایک کنید که انرژی بگیریم. دیگه حالا سفر بعدی قرار 2 ماه دیگه باشه، شاید این وسطای سفر دیگه بریم، ولی انقدر که این ویدیوها طول خواهد کشید تا آماده بشه و منتشر بشه. دقیقاً بعد از این ویدیو شما یه ویدیو از سفر بعدیمون که قرار 2 ماه دیگه شروع بشه خواهید دید. پس هیچ این وسط قرار نیست منتظر بمونین تا ولاگ بعد. بدرود.